بداخل بداخل اتيهم بداخل خب باش صحبت کن اگر راضی بود ما رحم دوم نه چیگی ماره سل چرت تو یه زبر سر نی خالص نی برده مو بعدا باید کارداشم خاص برش اگرم و بیرین و هر روشی صبر کن و هر روشی بس داربون بس تو ناقصی در نیستی مجبوری که حداقل 500 میلیون پیل زوکین بمز با آنها صحبت کن بگه برا پزنده نی خواهی باش با یکی طلب دارن که پیل مدان تابرن خیلی سکی او شده و زا تا بینشیم داخشم شوری اما سلط بیا این کن تا چه بیر نرفتی داخل روز آمدون؟ نه رفتی خبری بیا که مادر بیا نانم برن کورو بابرم اون روستای ها و هیچ کنده نشناس دارم در اون طرف برو بیا دوربینه بیش تا هم برو چه داری چه؟ سرا داری ها صاف چیه؟ بچید سلام سلام هم باید تو؟ من باید یه سری صحبت دارم جلو صحبت داری؟ حالا تو درم واس کن خونی با پشت داری رو بگم چه؟ من این تمرون کوی بیش علامه دوام این سر رو باید یه سری کار بیرون الان هم بازی منویسی شما بیرون یه سری حرف ده و من باید حرف بزنم و من راضی بود نی بود یه شرایط دیگه که منم ایدیس چه صحبت داری؟ چه صحبتی داری؟ صحبت تو خدا حاضر نبودی که سند بزنی و نامد هر بار یه شرطی نه هر بار یه بهونه آورد مدید اگه دنی ترون الان چند ماه چه بچه جرفته هزینه شده هر رویای دیگه دنی ترون هبایی هزینه البادیام و من با صحبت کنم مدیدیگو طبقه بالا نخرج شدم این رجالت زرد شدم اگر داری حداقل باید 500 میلیون بیا برس از زمینه اگر برو مزیان یازی رو اگر نوری چه بی با یا جلتا بریش یا همی هر رو هی بیازه لکنه بیا سنه داری نامش نه اصلا می حرف قبول نوارم مزه خگخه میخوام بیام میرخ تو برنور اصلا همچی حرفی نزد خب گی خواهم بیام میرو ها الان متستو بیام 500 میلیون من مزی سی با بیام سی چیگه تا دونه خرج شد خب چی هست خرج کنی مگون تا سند رسمیش بیام نامش رو برا خرج کنی ولا اقرر خرج شد الان یعنی مزید خواب بیای بالای ما برای دومن ها ایمانیت قوی که چی 500 میلیون خودی آقا اگه خرج شد اون جلت هنگ زفت شد اون چند وقته جلن دوزیبی نه با بده زیرش خرج شد
براش بگی ما قول نیک اخواب یا میره باز خب یا برای سراد انذار که برش خب تو هر حرفی که مایزنی مثلا تو قول نکنی ازار تا رای بانه این جلوی پاد ولی باز پیل حرف برینا تابران امضا کنم من میگم چه میگم پیل برینا تابران امضا کنم او آقا خرس چه روسی با پیل برات دوباره واقعا خسته چه چه اش که داخل هستی چه و چی جرو دادگار مزدر او و ایور من کاجر هی زنگ میزنه دیگه اون روز صبح الان خیلی برسه زمینت یا نه من تا دوش نگفتی ایران خوب امکانات ناره تو نمیرم شده میرم ولی 500 متر نیرمش با مزید دنیا خوب پیل برم با پیل کارگر مجبورش جلت بدیش جلت چی نبره جلت او نه آقا خرج شد آقا اصلا با خرجمون ساختمون چی بدیش میخوای هزینه اضافه بسونه خاطی دنیا الان مسئله سقای جلونه دوقه میجردی سیر سیمان سیر کار چرده پیل آفرین من رامو دومه سیرم میجر سیمان من دومه خرج کردم الان چون من حساب میرم بالا الان مجبور یک تصمیم میگیری مجبور نیستم هم مزه پیلی دوم تابران دومه انی رو هم میان گاهی نه الان چه خود از هم هر چه روزه بیایی خاطر گوسندلی ما داره دیگه پیلان 500 تومنی بود شاید اگه گوسنده تا 500 تومن نبره باز هم پیل بابی هم این هفته تیزنی اصلا نی بود خود و چیلی سیسی یه طرف قضاوتی کن یه طرف من چند وقت چیان تیشای رو همیشه 30 شال بیرون همیشه سعی رو 6 شال زرن نکنی ولی خودتون خوست الان آقای گو اگر این تا قرار قول نچردیم مجبورم صبح پلیس و آدم خان و هر چی شده خشی تری بردا بیا از رو این بود تو سرا کسی هم داشتیم تو باید صحبت کن وش بفهمون من اگه اذیت تیمتی هر رو امضام تو خب بیا برسه همون زنده تو ولی پیل آقا نبید خب و شرطش اصلا این پیله رو نریم مزید پیله حق مزیده هیچ نمی‌ریمش آقای دوستو خیلی اصلا نبایی پیله لوی ما بخوا خوش را الچی ساختمون ساخت با دوستان تمام دوستان چه قراری برمون با برمون تا برای دومه گوسنده من هم بفروشم یا هم دومه زندگی میکنم ولی آقا دلیل سبی چی همه درد سر چشی؟ خوش مقصر خوش تمرچه خواست دو تازه می صاحب نه خیلی چنین طوری نیست الان اگر قول نکنی دست ده هیچی بند نیست دوباره خود ضرری کنی خود مزید اشناسی یه آدمی که همیشه مزامتی بود عادتی خواهی روی بیام مزامتو بخو باشه میرم اشیگاه آقا قول نج مزید هم دومه سا ساختمونه واسه که هم مزبوری هم میرو هر رو هی مزید تحمل الان تو برای بگو با اشتراک امیر قبول میکنه یا قشنگ بگو میره بشین صحبت کنیم حساب کنیم قشنگ من این بالا خرج کردم من این بالا خرج کردم همون آقا همی حرفشه اگه ما بشین حساب کتاب کنیم ولی بخوای حساب کتاب کنیم خیلی بیشتر کار چرده خرج چرده خود طبق قانون که بخوای حساب کنیم اصلا دلیل نمیشه برای رو ساز کنیم چطور رو ساز میشه در اون زمین ما آقا بیم تو زیری ما الان زیرش گوشنده ما شاید بکنم کمپی خریده این تعریف تو بزرگی همچه خرابی باتون هم نبودی بزرگ رو چه آره؟ اون پیره کنن خیر رو چه آره؟ تا الان خیلی کنیم میگه خواهد که مشتی چنان و با همه جور صحبتی کنان چی خواسته شده نچنان ایشان حاضرین برند و میزنده کنیم برند سو زمین تو
اگر اون پیر ایدمو دوستم ایدمو حاضر یه رازش کنین که اصلا یه حرف لده نزنه پیلسی نریمیش. میخوای کار کنم چی ایشا زرا نکنی ایشا قوکیم رسه زمی تو خب باش صحبت کن اگر راضی بود ما رحم دومه. نه چیگه مهرش سل چرت دیم تو خد نه گوسن دیدیمش نه هم پیلسی وش بگو. با پی کار برش اصلا پیل کارجرانی خیلی رحم دوم نیست فقط نبا مزاحم بود. مزه سخت قبول نیک من راضی شکنم خیلی راضی شکر. زمین وزینه و جاده نش برنس زمی تو حاضری وای شرایط اگر حاضر نیستی مجبوری چه حداقل 500 میلیون پیل جور کنیم بمزی خد تو باش صحبت کن اوسو بیام نگیت. اوسو جوابش بیا وی ما حاضریم که برای دومه. ایشا هم اعتماد کنیم مزید راضی کنیم باید تصمیم گوشن بگیریم داری ما چی بود خون در بعد گوشن داری ما چی بود اونو نه سعی کنم اون در دست تو برس خدای دونی گوسن دلتش مجبورش بیارش. نه اونم برا باش صحبت کن نگید خیلی خواهم اول تو مطمئن باشه تو راضیه تو با ما من راضی کن تو باش صحبت کن تا من فکر میکنم اون خبرت کنم هر تصمیم جلوتون زنیتی دیم میخوام نه شرایط شاید داری که برام هم بکن اگر نه بکن بخوام رازش کنم شاید تو راضی شاید تو راحتی حتی تو شاید راحتی بگو تا ما وش بگم که ما گو همینه وش بکن. بیا بالا واس ولی گوسندل مونه خیم پیچی نیریمش. تو آقا خیلی ساختمون شده مجبوریم که یه هزینه بریمش خب ما وش نگوتین خرج کن خوش الاشی رایی. یک فکر زمین ما خوش خرج شده اشتباه. یا جله تو بریم یا پیزو کنی بریمش قبلش سند بیا و نامش اشتباه شده با ساختمون است. حالا دیگه اشتباه نشه اینشا اگر در نیخن ایرو باسیم زمین نیزه اینو نام مزید مجبوریم شد خواستش براورده خود تیگو میرن رازش کنم تو دوباره گو خواستش براورده خب ایشا حرف نزنی ایشا هیچی نقاوی نیکنی فقط اگه برای صحبت که خیلی شرایطونو بگو شرطتونو بگو تا من باید صحبت ایده راه حالا من آن زلو پاک ایشا هیچ کش قوی نیکنی شرط ممین چی نیاموزامو نظام کنی بوده من گفت و تو گفتم یا 500 میلیون یا جلتو یا صبح آتیلیس و آرامت خانه رو زیره نه به فکر تو کوهی نهستی برا باش صحبت کن من اصلا نظر مزید سنه و نظر مزید همین شدی کن برا طور نیست اگر نیام نظام او بخوری قولی کنی که بهم رنگ دومه حالا بازم فچمون رکنی ولی خود سوال نبودی فعلا سوال نبودی ما قولی ایشا قولنش کنی باید در هر صورت هزینه واقعا پرداخت از اینه پرداخت نکنی مجبوره چه پرداخت خود کنی نیما نی رنگ دومه نیره دومه خواهم هر روی هم زام تو بود بذاره خطون زنده تو نابرو بیده اصلا توری من ایجالت داره چیشا باش خود دل ما میکنی هزینه پرداخت نکنی اگر قولی کنی تا همینطور برنگ دومه جاست زمینش و او هزینه چه خواهد از اینش هم اشتباه شد پا گوسنده رو 15 تا گوسنده میخواد 15 تا گوسنه خب 500 میلیونی بود چطوری تاش صحبت کنی خب من اوستونه چندی خرج سوشی چه خیلی. 500 منی ایما خمود ایشا آخه تو کار حساب کتابی کنی ایدونی چندی بود روشی کوی آن نیگلو میخوای حرف نداشتی زنم ولی ایشا آخه تو خواه مزی عروم زام شد صبح آرامت خواهم رسسی رو معمول رسسی رو ده تقصیر خطون میخواین که آرامش داشته بود حالا تو برا باش صحبت کن و جواب شب برای امام نگید و من ایجالت سی کنسی تو چیشان تایی دیلش بچنی
بريش برا العزاك ليش برا يسوون زندي باش صحبت تو با اون کارگر قرارداد بست اپراتور قول نداشت 2 طبقه 3 طبقه 4 طبقه بزنستی باز که ما چون کنی وقتی مزید اومدی توشه کارگر را قرارداد فصل شد ایا دوباره تنظیم شی نیه بود تنظیمش کنی راه داده کار کنی مخوان کارجر زورون سیتو کارگر جوری خب باش روز حرف زدم چه یه ساله بنشون تا اون موقع چند کارشون پیشونی داشت مخوان باشو صحبت هم یه سرمایه‌گذاری کردم هم قشنگ زنده میچرخوندم ولی مزه اومد طوری همه چیز خراب شد الان ایشالات چه قبول نکی مطمئن بود وی خراب تری بود مزه اومد همه چیز خراب شد ما هم نیتونیم چه او کارگر بگیم واسه کار اپراتور الان رفته الان آواه فیلم می‌جرسیم خود همه چیز دیگه برای با مزه صحبت کن بگو ما پیچی نیریم هر خبری کنی ما گوسنده رو میفروشیم وسیله رو منظم میکنی رای دو هر گوسته زمین همینه بیشترش بود خب باید صحبتی کنم ولی مطمئن نیستم چه رازه بازه انا بود حق نمیده بیان ایران خب نمیره هم بازم آزار خطونه چون دست و هیچی بند نیست ولی هزینه او ساختمون رو آقا نبیریش برگردی برسه ساختمون خیلی بهتر تا ایرو وسیدی Herzog. داشتی تیگو و چیری که اصلا مزید قول نکرد بگو وقتی کنم تیخه ای زمینه بزنی و نامش بیایی رو یا فقط بیار زنده ای کنسی خوش اینه برداشتی خود ایستانت الان و نام تنه نه الان اصلا فیش کار نکنه نه من نمی‌خوام و دوران خواستم ما باش صحبت کنم اگر فعلا نیرونه تا من از 5 سوا یا باش صحبت گندل اصلا سرشون نزایید خب با آخر کنی تشو سنه نمیر بی روزی باش تشو پس سرما شیرشون زیاد نه نظرت چه کنیم برای دومه یا ایل بولسی میگم برای دومه بهتره البته اما زید قول کنه شرطه خب با یه برنامه ریزی کنیم برای دومه با شرایط نمیتونیم ساختمون رو درست کنیم خب باید کاری بزور هم میتونیم بزوره چه کاری بزوره خب همیه هست نیتا این جلنه بسپره و یه نفر که هم جلنه داشته با هم خون برای دومه جلو درامه جلو من چندیم او سنه خطا تر یه کاری پیدا کنی ولی عجله داشته با و مش با حواس مواجله بود جلو نفروشی با تا جلو نفروشیم برم تنها با تی دو بگم نه بعد گم تا هر موقع چه آزمایش دام حالا خود
نوبتمون نوبی من نگاه یک دیری بود چند ماه طولی کش تا اون موقع خب هنگ تری همیشه پرداخت کنی هموش آزمایش ده نوبت تو میگم دومه بهتره بليش كي زنبو برافو امیرسن راضی نی بود که بگن دست بارم خوش که بابران حقیقت وش بگو امیر دیاری؟ میخوام چی باید بگم بگو من از تو بوده سکن به جازی که من دست بالم خشکی بود این مریضی ندارم دکتر رسیده و هم گفت همون روز که نسخه ننوشت داد رفتی و در که خواهم و خود بگم میخوام الان میرد بدون شاید اصلا نخواه و میرد بگو دکتر نیتری به صدارو بود اگر هم به صدارو بیرون ممکن به سیل تو ناقص دارم هیچ از جون میگی از اون سه نگاه دکتر خوش بهم گفت که بابا بیمار خوش بگو نیترم که مثلا و میرد بگم شاید اصلا نخواه و میرد بگو بیدار گچه بو گنی ته به صدارو بود اگر هم و بیرین و هر روشی سب کن و هر روشی به صدارو بون به سیل تو ناقصی دارم ما دلیل اون یه بی خصوصا همون روز همون نگفتی چیزی تا ایسا میگوی دونو اشتباه چون با هم اول بعد بگفت
هم الان انا خواستم گم دی بینا چه مخالفی که نیگون نیخام نیخاب رسیدو از که حقیقت ور خب خیلی آزمایش نیست تو نیرو بچدار بود دوی من همین سنه به نظر سیست دو تا بچور مو هادی نتینا خطی بینیش این روزا بیشتر 5 تا بچه دارن نترس بچه داره بوده خطن دیر چه سر متصوبی الان مریضیش و منتقلی بی حالا همین تو نامی نبود ما برن تی دویدار اصول نداره بچه به ایگان دویدار خوش فهم کن من نخوام زندگی تا خراب کنم تلا جوونی بافش آیندت بود این پیشنهاد دادم چون نیخوام و جرابو میخوام خمتای نابو آه هیچ شوخی کنی آید زدی بود خب من هر چه تیگو ایگو هی شوخی کنی روزی بمونه هی به هونن یار حقیقت ود گم باورت نی بود جواب آزمایش با تی دویدر دانشونش بیر من بخاطر خام نیستم چیگان اذیتی بون کاری کنم الان دوش او بهونه نوردانسی ولی من نیتوان زندگی تا خراب کنم درودن زندگی یه بچه اینه خراب کنم چی ناقص بود خود جواب ما بره حالا جواب چی برام چی جواب دامش باز کن و دیگان خود آقا گوی من نیخواه یه نفر من پیدا کنم خود یه نفر پیدا کن هیچ که انا رو پیدا کنم هیچ که اصلا هیچ که نیخوام سکه این موضوع نیست که الچی وش رده بود بس آینده مونه من الان هیچ نیام میزنم اصلا نامون چی کنم خود هر کاری کردی کنم من اصلا نامون باز و باید دوربینه بیچه خان حیات بروشون شکنم های درو کنم باور نکنم با خوش جواب آزمایش بره تا واسه باور کن فکر کنم یه بهونه یاران که برای نفر بیار تبرک برو ما برام روی کار دارم تو ازن کار برای داخل آوا اومه سیسه خیلی بگوی چه خواهم چند تا سوال ازم پرسون یه کار هم با ایپان کار اروا بخواه وشگاه خشکات کن دوباره نخواهی زر بس کنی خب باش ببر ما برام داخل شهری هستن هم زمان مکانیکی میرم ماشین درست یا نه الان شو بطورت اعظم
سلام. سلام. خوبیم؟ حالا خوبی؟ همین خوبی؟ سلامتی؟ بشین راضی بشین میخوام سگ تا فرشه گرد. میخوام روزا بیو میارمش؟ نه بیو چه خبر چی کنی؟ من چند تا سوال باید بپرسم ادم سوال در مورد این دوی آوابی رو انگوی به دو بچه‌دار میبون بچه‌دار بون بچه تو ناقص رو چون حقیقت داره ناره در آن دوی آواب چطور اختلاف سید اصلا اختلاف داره وقتی این مسئله داره آوان که دویش با هادی و آوان سالم دنیا آوان شاید در حد تا دو شده خلانه تو که حتما آوامش چون مادرش بیشتر مادرش میدید بود کاملا چه دویم در موردش چیزی دویش ما پویا چه تازه چیش هم دوی آوا ها داخلش چمش بید در دویش مریض بود درشن به دنیا اومد دوی ترش کردی که اصلا نبا حامله بود چون شده بخیر حامله بود زرد دانست یک چند سال چه آوان خود روش رو بید به جانست در نماز دوش هم خوشن و هم زومت سند مردن خدا میشه که آده خواستی چه طلاقه مثلا چه دلیل داشت طلاقه دازم واسه نیترس کار کنه نیترس مجلس رئیس بشینه نیترس حامله و بوده و به خاطر طلاق است نیترس سری مسئله اینو بیان مشکل کرده سر آواز ایتن و بی هاده مثلا ده نیترس کار کنه رئیس بشینه ده لامو بیشون بس نه معلومه اینه که مثلا میراش طلاقش داد یا خوش میخوام طلاق بود هم خوش گیخان طلاق بوده ایتن زیاره ساعت چه میرشن طلاقش در مریضیشی تو بیا ها دازم واسه لامو ببینه ترس کار ها کنه ده گیخان طلاق بسونه برای من نیره ای بای میره زاتونه چیه؟ بر سه سگ. رستوری. سلام رستوری. خوبی؟ خوبی؟ خوبه سن؟ سلام رستوری. خوبی؟ زیو بی زیانسن تموم چه؟ پادر این چه بود؟ خیلی. دستی میشه ای بی؟ ده آموزشی تموم شده. من چهار رو مرخصی دامنه. با 4-5 روز برای سگان یادانه. راستی کوه یه بار اصلا اصفهان. ما معلوم بابی؟ کوه اصفهان معلومی فقط تو واسه داخل اصفهان بابر رو اصول فرمانده اصفهان رو پخش می‌کنه داخل چنان داریم. اصفهان خوب داره از آن ارباب توش اینا را در ارباب نه آبرایتا میری بی پیل مریه هانیه چندی چه خبره 250 تونه از خاصی ساختمونه بفروش مریه شبره وقت میرو دوش داره اگه آوا بوده میخواد شکایت نکنی زایل نه برو خاصی چه هانیه نن طلاق نیست سه اگه پیلش نپای میره پای حسینه خرد در رضاعتش داهانیه با خوش برش اگه نمینی نه نیست ها آنیه نه دوباره میرو. نه آوانو دفت ما نمیره ارباب قانونش خود میره بیره آوان آوان تو بری خبرش کاسی آنی خر رو یا این ها هشتم باید صحبت کنیم با
امیر نکور نست ها ایمان باش صحبت کنیم دوباره هیچ ضرب است خدا باید مریض دنی تر زر بس ایمان بیا باش بگو به اون خود سکنه با آخرش یه جای تموم بود. یا باش کاسه کنی یا باید میزنی ارباب. اینه برو بیا الان این چند روز مادر برو نامته تو خبرش نبودی؟ نه نه اومد هلا نامره دیگه دوباره شب سلام سلام برات دوید وای مردم بخشتون بیرنی ها پیرنده خرس کنی میتونه خرج کنم تا حالی نبسه این مو مثلا پیل داشتی سیما این مردم من قشنگ باید صحبت کنه نبینم زر بس کنی مثلا حال دارم زار بس کنم بینی حال روز من یه سروی بسه هم چی شدی؟ تصمیم تجربتی؟ یا ما برو شکایت کنیم با ازم صحبت شدم بیادم من از چیه تو نگو الان اگه در باب گنی خواه شکایت کنید هیچی نگو دست در نشکات من که ما زایل نرم مثلا دیگه بینم تو ساختمان هادی خشونه مغنی خان صاحب ساختمونه بو من خب هانیه چی خار؟ اومه هانیه تو نفرود سیزای میریش نه هادی اصلا هیچ کاره هادی حسین او بسه جردن من زامر شو بیام بیاره اگه من میری نتی خان رضایت حسین داد بس و جون من خم پیل نهارم خب الان با ازن عروسی شد دو جای دوی با الی وستاری از رفتی چی دارن ورداشته باره تا اذیت شو کنه؟ گو مثلا او بسه جردن من من اذیت شو کنه هیچ کل سنو الان تخوای درو کنی حسین اولش بچه اولش بسه جردن خطا اوردش که زندگی من تهانی زی نابود شه میخوام باید زندگی کنم بیایید تام بتری با این ساختمون مال هادی و آوا خوشونو میخوام خان صاحب ساختمون رو از عربینی اینه تا ازم برداریم برای عربینی ناراضیه برداریم برای نه وقت برای ما بیا مبرم قبضه من سرش کنم مبرم در زمین اینه داریم برای عروس من این زمین ساختمون درست مخانی خیلی ساختمون همونش خیلی درست کنیم به شهانه تهانیه برای چند وقت ما بوده فعلا دستمون خالیه من میخوام صاحب ساختمونی شاو بون ایکو رو درست کنی این زمین ریسه میخوام من این زمین درست کنم خیلی زمین هم باید خمانه نه زمین میسه و چی سری زمینه؟ زمین به یه نفری سه ما ام مزید معاملهش رسید مزید های درو کنی زمین و نام هادیه نه ما مزید نسیم و یه چیزی سیمش سنده نشتارم قولومه های جلوم تو من میتونم نسیم شما من غیر مزید مزید چیزی نشناسه غیر خدمتی مزید اصلا چی کاره مثلا مزید نیشناسم مزیدی ها نیشناسه اما خورهش پیلیسونیه خیلی خواهشیم شکار میکنیم ما چند وقت دیدیم هر وقت خواستن هم بیایم من ساختمون مالی مسئله نقاط برای شکار که آب روزی داریم هر وقت برای سر میرم من سر کار نارم آقا اگه مریض هم خواهم ساختم رو بفروشم واسی هی به تو مشکلی نارم با ارزم خوشحال خواب فروشش نصفش هم مال علی و ستاره اعظم ترزاد دیدی بفروشش به نظر خوش رفته ایگم به نظر خودم چیکار تو دارم که هم داخل کار بکنم خیره هانی نیاداری اولی بو بالاش این هانی اینو مزای میریشه هانی نبرین چی می هانی خط نبرین حسین خراب شد من خط حسین نگفتیم خط حسین این حرف نیم همین دهنش ایگوی الان من بجید نمید ایگون خط حسین اینگی ببره ساختون بود و اینه ارباب درست شده سی هانی سی خود آقا. هانی همچنین چی من گوش ول نکنه سند داری مدرعی داری چی ما گفتی؟ بیا مدرعی تا بیا بعد خوش بیچ می گوسنده من فروخت آورد و خرج میریشه خلصه رفتی هانیه داد هانی اومد که رضایت اصلی دون شاگیر رضایت اصلی به ساختون بود و سی خود بیخواد ایمان فوگو اما چه رفتی داره؟ پیچه بدش پیچه جا برمش مریش بدش الان رفتی بدش رفتی بدش خود را پیچه بدش میگه بخشی رای داری برو شکایت کن الان زنگ زنم تا بیا زنگ هر چی داری دهانیه و باوش جوانی زدار بیارم بجرن نه یه در رضایت ای داره ای بفهم بو یه در رضایت داره رضایت رضایت داره اخواب برو شکایت که برو شکایت رضایت که پیچه بدش ساختمون بدش اینه سیسی جلو شدی الان دوی الان بعد
در زندگی رضای نابود آنیا شد داره میز ربطی نداره. بهش بخشی قرار. بخشی ها بخشی بچه باید زبه که آقا مزامن ربطی نداره. ربطی نداره مزامن تو بیام بیاد ربط زمان نداره نوی چه دیو؟ زمان نوی. ما کاری به بحث لیشان نوری هادی ای ساختمونه بدون مالخشه یا هونه زندهش الان معلومه به کور رفت الان ساختمون مال خود هادی ما کنیم به ساختمون بریم فروشی خواهی نشده های کارش این همین ساختمون صداش باز ساره بیا هر وقت خواستی بو ما سرا میره هانی هم رو گت گیر مال منه همش گه ارباب قوشه و مدار آنیا خش سین اعظم قول اجام که طبقه بالا سی خورد نه، در نه. خاطر دل چه چمون گوش هایی گفت گوش کنه راوه. زیکو وقتی تو پشت هانیه بو هانیه همه حرفی زد آنیا ما پیله جیرون بیا پیلش کی میره آتا نرو یعنی چی من علی دودام بخاطر خواستم پیله مزید بسون بمیش برادرش کنم برای باید واسه زندگی کنیم نیدی یعنی تو من زیپی نرم نه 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 هم دیده لو رم به درو چردی نه من پیل داشتم پیلانی نیدم شیره ده زن راحت زندگی مونه شد یا برداشت میره این ساختمون ازم این هادی و آواسی خشو این رفت اینجا زای دیگه پی داری نیخه خسته پیل داشتم دیتن آبرو میبره منی خواهی ستارن بومه در چی گویرن یه زاید زندگی کن میگوی آقا شما واسه میره زندگی تکن ستارلی نظف کن یا نیخه بره زاید زندگی تکن میگم اعظم قونیک اعظم خشانی یعنی سازن هر رو یه زاغال کنی آم بیا موسی گوی تصویر منه و میگم خواهم باید زندگی کنم آنیا من اونه نه روستا بسیاری. خانه تو بس جردی ما میریش بهش بره من چه بس جردی بس جردی. چه ربطی داره؟ بسیم ویدش کن به یه زمین سر نیخواد بشی. نیخواد. مو بعدا باید برادر. کار داشتم گفتم خواهد برای برادر. شکایت کنم میگم نیخواد شکایت کنی حالا کاری آنیا کسیمو. آنیا به چه ربطی داره؟ تا شب بس جردی ما بس بده برا سر. خاطر با آنیا صحبت کن بگه برا پزنده نیخوای روز با یکی طلب دارم ساختمون نمیخوام بفروشم احتمال آوا و امیر خوشه عادی خوشه نیخوام ساختمون بفروشم با از من صحبت شو اردن و تو یا نه هر وقت خواستی میرم از سرا ولی آقا چه خوشی از اون روزی کنه همه گرفتاری یا آقا استرما ورده زیکو میگه بو هر چه پی هر چه بخواد روستا پاسیم رو دهونه میگه حق میخوام پای گوش تو از اون روزی کنه ما تو نوری سر روزی هم رو ابرونه بده چه ربطی داره؟ چی خیلی در ربطی من بعد وقتی توری سریما زندگی من رو پوشی دیگه تا هانیه آیلی آیلی هانیه چی خواهد؟ آنی الان نونه بتام زنگ دارم بگم بدم میره تا بیا بجرا میره بوله من یه چیزی بذار بیاریم چیا؟ اما هی دزون دروزی کنی پیچه بدش دارو بودش. داشته اون دزون دروزی نکن مری آنیا چندی؟ نه 250 تا 20 میشه ده 30 تون دقیقه بگو برا سی تو بچه مسخره جوری خطر حالا دست میشه میجام پیتوری دارم سی خون دارم به آقا طلب دار باده نیمش مو دارم نیمش اونم مگنام چه رفته من دارم چی بدمش مثلا آقا و آقا باده تو خود خرج خود نکنی خیلی خرج خود نکنی اسی که تا باید زندگی کنی خدا منی از اون هانی بود تا قبالای بس ما ساختمون بید بگی ساختمون باشه صحبت بگی برو مال خوشونه الان شما چند رو وقتی خیلی چیزی ساختمون ببینید هر وقتش ارزان داشت خواستیم بیا نمیره ما داریم سر هر وقت نه باز باید صحبت کنی منی خیلی کنی تو میگم ساختمون مال خوشونه بیا خرجی بالا چلو اردین من سیخ ساخت دار مثلا خرچی کردی؟ سی الیو ستاره وظیفت بی خرج کنی. خرچی کردی؟ حتما گوسنده من فروخت خرج چه سنده فوتی رای خرجی شد. میگم خرج رو خاطر الیو ستاره و دینم من سی الیو ستاره این داریم ساختمان بچشی بالا نقشه قشنگ پیش نره. همین بیرون 100 بار گول ارزش. خاطر چی خیلی می‌خواستم ساختمون تو نقشه‌تون چیه رو ما اون نداری تو ربطی داره؟ ها؟ ما تو ربطی داره. سیکو تا حالی هبیده ده آوال که خبرات شکایت کنم آنیه نه یک توی شخص بیشه تا برای پیدی خاپین نارم سرش کنم پیدی خب باش بگه قسطی دوم میریه تحت هم ها یه زابریش یه جوال دیونه داری یا یه جای خام پیده من سرش کنم من هم ندارم همین گوسنده دارشون فراد شده و همین بیکار نه شغلی دارم نه هیچ امام ترس میتونم اون جوال دیونش خب آیا بینی یا زن میستم یا فیلی از همین اونت تششونه اونا نفهمن با خود فکر کنی با خود بگو و همین آقا بگو برای فامیل داره خشکام داره خود پیل زنگ کنی تابدی میش نه رو میشه چی نه. هیچ نوری خودش را بودی بس گردنی ما هیچ نوری پیدم تشی داری برش تا برای تا سیما اصلا شهر جردنی ماندی. مرد داشت رفت من ازای درستی چه دم که الان آوا نیابدم ساختمون برادر ندارم در نداشته نیست
من داشتم زمین خوبی رفتم یه کمی درست شون رو برای جای سکاری چرا مالی کردی؟ چه رئیس کار؟ حالا حرف ثابت سنه ایخی بگو چه حرف حسابم اینه که منی خواهی صاحبونه بالا بشم صاحبون مال خوشونه هر وقت اومدی برای سر من سر چی اصلا گتی حساب کنم هانیه چی دی بالا شیون رای نیو زونه چی دی بالا میری هانیه خط سین این زونش نه اما بالا جلب که بده آینه که میری میخواد برای صاحبون بالای سی خود نگی خط سین نگفتی نه ما کوز نه نگفتی خطو آینه ایمان گاچی آمده بشید آینه خبر نداشت اصلا صاحبون بالای ما چیه خطو اش گفت حالا و هانیه بگو اگر نرای ما صبرنش کاته کنیم آینه خم دست منی اگه تله میخوام راست میگه پتله شیخا بنده خدا تلب چی وجود نداره. من یا بود برای ساختمون فروشی 320 من و می آقا بود چیزا دروزی کنه بود زود بیا تلب چی وجود نداره. بیشتر هم گردن خطایی ما هیچ ربطی نداره. شهر هر روی هر میره آبرو ریزی داره ای خواهی گستی هر روی هر میون سایده چنه تا 4-5 روز در میریم. حالا هر دیگه روز دوستش باشه البته برای حسابتیار و سیر برای سر شهر هرتی نه. من خوش بیداره سیکو فقط آقای ساختمون مارکتون آوا مال هادی و اینه آوای مکان آرم ازم باشن صحبت کنیم من این ترمینال نمیخوام ساختمون بچشم بالا ده حقی چی به می حیات هنو امر هر وقت حسین ازن رک برو نه چی خواهی رو درست سر درم با درم با یه خپی داره میخواه خستم خشینو به زون هانیه چی طبق بالانو به شوز لنگ سرویسمن یه سوینو که در نقشه شو میره چه ساختمون هم سوینو یه لنگ سرویسمن الان خبری مادر بزرگ هادی بی خبر میکنه باش بیرم آمه نیرو توی کورو برای بالا گوشنده لالا میام قانونی بابا چه جوری قانونی سلامت چیزی واسه او خمران بنا ماشین تای شد توی بود من در پیلا و یخ اما حداقل ماشین دارم شو علی برام مسافر چی کنم خیلی اسم من بابا اینا اصلا نمالی مخاطب کنم ما وکیل قرار نبی بیا پیامش بر بگو آرومه و نبی کن دوباره یاوری که امیر خشا خوش و دیر نیاز خدا اشید تو که معلوم هیچ کم این روستا خبر مادر بزرگ هادی نامه این نکن داخل روستا تا میا پرسه که نام روستا منه کسی دیرش نامه من روستا اصلا آخه برای مثل برا تمام شد نمای در که راست جای ماشین جلوم رو داخل شد هم کارت من روستا هم نام روستا برای باش یه دقیقه صبر کن امیر در مورد همون قضیه خواهم پرس کنم و نظر عمر تابرانتش خطا زیان دوری حقیقتا ود گفتم سعی کن از همه سینه نگلان بیشتر بوم دوی مطلق با سیچی اصلا حامل نو بی نترس حامله و نی خان زنده مثل دوی مو همین الان ود گفت نه باید کارش نکنم
اصلا چند تا سال هست پشت بفرم زمان تو بداخل تو بداخل باش چشکی بس باشه نظر چه شوش تو باش شارو همونش ناسی هم همین ایجو زندگی داشته اینش ناسایی بفرم من تازه من بالا تو زندگی کنیم باشای پشت کنیم بفرم این طرفش مثل دوری خلال موزان ناره اصلا من شیشه خبر شده بود و نه زمان لاشینه چرا سیتسه من نوزاد دارم یه خواستگاری داره یا اول تغییر کنیم اصلا شرایط استوری نه ما شفته چی خوابی آسیش هلاده نوری قطعی نو بیریم نیست چرا ده پرس نشم نتون نه بیاره کنه خشش ناسون ها مثل یه چی خوابی آسیش خوش قوی میشه الان یه شتن میشه یه چی خوابی آسیش و یه دو شرایط هم داره با فکت بگم نه ایتری بشت برسونی ولی باید پوشش برسونی برادش چش مایه چیش خوش باشه من تمام باش ادین شوش کن باش خود تابشینی تابان میشه ایتری میسته دوی جواب شده میسته برای خیلی خواستایی باید کنم یه برم دبرم به دابار پنج میکنم سو عرق چندی نه خد زحمتی دست نه دارم ده دولار بشون کن خب پنشون کنم نه منتظر جواب زحمتی بولیش نه خب خواهد پنشون کنم بیکارم کنم باش بلعینم نیرو زحمت جدا فرمایاست پس هیچ خلاصی بود دیرش عاشق شدی یا استوری پشت داره چه داره خوبیه یعنی کن من خراب امتیاز داره که بو کارش کنه نه این داره انتخاب زحمت بپاد گوشه من داوردی هست ببر هر خوبیه زمان سرمی از راست چطوری و رفتم با برای طرفم قبول نکنه ولی چیزی دارم آره در موچی که دوای دونه کام پرت دست دوی به اون بافتیده سگاه ترسان شرایط شرایط داشت باش چند قسمت نه یه دست کار نیم با سا شو باز کنم tam ne Hasan ben de bilmiş. اولش خواهد Tamam, hoş. Bu ciddi. سو اگر قبول نشه یا شناش بودید این ترش هم مثلا زیرش تلاوری یا باشه. نه زینستش مشکل است. زیرش یه مریضی داره بچه دارن میتره بود چند سال سش بچه دارم جوونه 24 25 سال شد در باش روی پردش باش رو گوشه پردش یاسین ما بده Yasin dura خواهد ماما برای سر خواهی برای سر گر آره سرش با ماما ایستش ماما Yasin Yasin با برسه خالی بری خواهد از یاد نکنی برام نه؟ اصلا نیست تا الان شیرش اون چند سال پیش خوش نه قبول باید چند تای مستش ایگه قبول نیچه ایگه دوه قبول نیچه ایگه سه دو مالا شرمتیست
Sırşı bir tane yine kalmış biri var. وحشة بالنسبة للزعماء بس أعرف فرصة جوشة دوشم روستان و چند نفر پرس کردم کشو گفتنی که به ما رفتی ناره کشو نه خورده باید خوبند بره خوب کاردونو شناسه همسایمون هست زوبسته کارش چی داشته بود حیات کمه چوی وقتی Parece que o arroz nem vai escutar. Arab nefesi çekip buramla kavuşmaya yani. Biraz da şunu koyayım. Tamam. Etmem arasında. Yine şoşum eller hoş ne olur. Saray. Bu sınavı خوش رفت تو پرس کردم خوش وقتی را نه دایه نشونه به ماشینو ها نشون نمیدیم میشناسمش من نشناسم باشد نامه نیرم وقتی را این ماشینو نشیم پنش شدی؟ زنه چشم ماشاءالله پنش شدی؟ آفرین کمه چوکانی بینی؟ کمه چوکنی؟ خوبیه یاسی قالیش از سهرا ششتیمش نه خوش نبود اما این ادام بکار باش گفتینی تلیلم کنی؟ الان چه نه خواشون راست کنم باز گونه امیر بید تا سا 5 ساعت چه بینیمش بیام شمیر باش حرف بزنم نگید دیارمه باشم بود به آواه پرسشی ایش ناسم دل ترسون رفت خوش بو اخشتم تو بشه در توی برم خیلی خوبشی بو اخش بس من زحمت باشه نه تا بینیم باش صحبت کنم خبر شدیده باش خونه مو همون نرده ترسون پنش کنم خود تا پنش کنم زورو برا هيك كلهم فأمر ركولتو
دوربین برام تو دوربین برام دبرام دست ده بینه نرفت در با خود بزن